حالا بریم. خب مانوئل حالت چطوره؟ رو برایی؟ خوب خدا رو شکر مرسی. تو خوبی؟ فاینالی بابا یه برقراری ارتباط با ایران سخته انگار اصلا. آره یکم سخته ولی خب میشه دیگه، چیز نشایی نداره، انقدر سخت نیست، بزرگ نیست انقدر که اصلا بهش خیلی فکر می‌کنی، زیاد سخت نیست. چرا دیگه؟ چرا نیست؟ چرا داون پلی میکنی قضیه رو؟ نیم ساعت رفت به خاطر اینکه یه ارتباط وصل نمیشه. خب تاثیر آره هر کاری اسکایپ بود. مشوری میشه دیگه، میتونم کاب کشی کنم اگه تقصیر اسکایپ دیگه، تقصیر به ما چه؟ آره میدونم. چه خبر؟ چقدر اوارد اون پشتت داری؟ یکم توضیح میدی برامون چی کار داری میکنی؟ چی کار کردی؟ اونا از کجا اومده؟ والا اینا که هیچ، اینا کاغذ ماغذ، اینا چیز زیادی مهمی نیست، ولی عرضم بودشم بذار من سریع خودم معرفی کنم. من مانوئل اوانجانیانس هستم. یکم فامیلیم سخته ولی آخرش سه داره دیگه، وگرنه اوهانیان که زیاده ولی اوانجانیانس یکم متمایز میکنه خانواده ما رو. من سال 27/2/67 به دنیا آمدم توی گرگان. بعد سال 82 شروع کردم وبلاگ نویسی. یعنی اون موقع کامپیوتر دستم اومد، اولین کاری که باش کردم وبلاگ نویسی با بلاگفا بود. عرضم بود شما که 88 ورود کردم به دنیای کار، به صورت جدی مشاور مدیریت کار کردم. بعدش سال 96 دیگه به صورت جدی کاروبار و همه چی رو گذاشتیم کنار، چسبیدم به ای سمینار. همون موقع قبلش هم سال 95 دیگه وارد اکوسیستم استارتاپ شدم و رفقا رو بیشتر باشون آشنا شدم و مفاهیم استارتاپی رو بیشتر یاد گرفتم. از موقعی که تونستم مفاهیم استارتاپی رو یاد بگیرم کلی بهم کمک کرد، چون این سمینار رو از سال 92 ایده‌شو داشتم ولی خب هی پشت گوش میافتاد و هم چون کار و بارم یکم وقت نمیذاشت که من وقت کامل بزنم روی سمینار. خب احتمالاً هم اون موقع هم حالا مثلا زمان درستی نبود که روش وقت بذارم، ولی خب اصلا 96 که یواش یواش وقت گذاشتیم روش رو. الان در خدمت شما هستم. اینایی که میبینی اکثرش برای این سمینار، چند تاشم برای خودمه دیگه، شخصی خودم. این سمینار رو فارسی چجوری توضیح میدی؟ این سمینار رو خواهم توضیح بدم. یه پلتفرم مدیریت، فروش، برگزاری وبینار و لایو ایونت. توی مثلا شما حساب بکن که شما زوم داری، نمیدونم اسکای روم داری، نمیدونم ادوبی کانکت داری، حتی هر نرم افزاری که داری میتونی، خب تو نرم افزار رو فقط داری، اما یه بحث اصلی اگه تو میخوای از وبینار یا از رویداد آنلاین یه کاربرد تجاری یا درآمدزایی ازش داشته باشی، نیاز به یه جایی داری که بتونی اونجا تیکتینگ داشته باشی، یه جایی باشه که مخاطب ببینتت، بیان توی رویداد شرکت بکنن. ما این بستر رو به برگزار کننده وبینار میدیم که بیان و توی سمینار وبینار برگزار بکنن. فارغ از اینکه نرم افزاری میخوان استفاده بکنن، نرم افزاری که خودشون دارن بیان از سمینار به واسطش استفاده بکنن. نمونه خارجی شبیه کی میشه اگه بخوای مثلا بگی مثلا ما شبیه ایناییم؟ ببین وبکس سهیل خیلی مسخره است کلا این داستان. ما سال 97 که ما شروع کردیم رفتیم به سمت اینکه حالا بریم جذب سرمایه بکنیم و اینا، چون نمیفهمیدن این بازار رو، خب اصلا چیه مثلا این وبینار مگه چرا میخوام برگزار کنن که حالا تو میخوای بیای مثلا سیستم تیکتینگ براش داشته باشی و بحث این شکلی. همش هم میگفتن بازارت کوچیکه و تهش هم سرمایه‌گذاری نکردن. رو ما که رسید به اسفند 97 ما تونستیم یه مجموعه رو، حالا مجموعه بود که مجموعه آیکم بود که رو ما سرمایه‌گذاری کرد. از اول 98 ما شروع کردیم، سید استیجی که گرفته بودیم شروع کردیم کار کردن تا کرونا. خب ما خیلی وضعیتمون رو به رشد بود ولی خب نوسان زیاد داشت.
و ما سعی میکنیم چون باید فرهنگ سازی میکنیم آقا وبینار اینو فلان رو بیایم برگزار کن چقدر خوبه. تازه حالا به اول باید بدونه که وبینار چیه، بعد حالا بیاد چرا این سمینار. 2 تا مرحله بود که ما بیایم آدم‌ها رو بیاریم. از یه جایی بعد یه دفعه که کرونا اومد دیگه همه وبینار رو شناختن و خب ما هم خب چون ثبات داشتیم توی این روند خب اقبال بیشتری و لطف بیشتری آدما به ما داشتن و اومدن از ما بیشتر استفاده کردن. خیلی برای جالبه که قبلش ما هیچ نمونه خارجی نداشتیم و توی پیچ سرمایه‌گذارم که بودم و همه جا میرفتم گفتم آقا نمونه خارجی نداریم میخندیدم و خودم به عنوان منتور به بچه‌ها میگفتم آقا تو رقیب نداره میخندم بهت. بعد خودم دقیقاً و تایم داشتم میذاشتم اون چیزی که ایده که نمونه خارجی نداره. مثلا ما اون موقع نمونه اگه بخوایم خیلی ایده وبینار ولی ایده جدیدی نیست که بخوای رقیب نداشته باشی. آره دقیقاً همین جمله که تو میگی اون بقیه هم میگفتم. ببین بحث وبینار الان زوم خب شما توش وبینار برگزار میکنید، نمیدونم خیلی قدیمیه، گو تو میتینگ، نمیدونم کلیک میتینگ، اینا نه وبینار جمع وب بکنید. اما بحثی که وجود داره آقا یه سیستم تیکتینگ سیستم، مدیریت رویداد، مدیریت فروش و بحث فروش وبینار. شما یه مرجعی نیست که شما همه وبینارهایی که در سطح جهان داره برگزار میشه توی جایی جمع بشه و شما بتونید وبینار به عنوان یه شرکت کننده یا به عنوان برگزار کننده از اون بستر استفاده کنید. زوم میگه که تو کاربراتو میاری تو وبینار، من بهت بستر رو میدم. نمیدونم جاهای دیگه هم میگن که آقا من به تو فقط بستر رو میدم. اما جایی مثل این سمینار به علاوه بر بستر به ثبت نام کننده، شرکت کننده و برای تبلیغات میکنه دیگه. یعنی اون روند کلی مثل ایونت برایت. اگه اینو دیدی، این آن زوم رو دیدی تازه لانچ شده. آره همین بدبختی ما همینه. میخواستم سوال اینو میخواستم بگم سوال بدبختی ما همینه، یعنی اینکه ما تو 1 سال اخیر هیچ نمونه‌ای نداشتیم و دقیقاً همین چیزی که دارید میبینید آن زومو دقیقاً چیزی که ما 3 سال داریم انجام میدیم، 4 سال داریم انجام میدیم و کسی متوجهش نمیشه. البته این کسایی هستن که توش زوم یعنی با زوم دارن برگزار میکنن، این داره میاد نمونهش رو میذاره. یه نکته باحال بهت بگم تو 1 سال اخیر 7 تا استارتاپ شبیه ما اومدن و یکیشون یونیکورن شد. یعنی جبر جغرافیایی اینجا قشنگ تا میشد مورد عنایت قرار داد. من که 4 سال 5 سال دارم. کی یونیکورن شده؟ چیز استارتاپی هست به استارتاپ هوپین که دقیقاً همین کار ما رو انجام میده. آره هوپین داره این کارو میکنه. ببین ما همیشه توی بحث وبینارها فقط به نرم افزار، به وقت صحبت از وبینار میشه سریع میگیم که میگی نرم افزار وبینار که بوده تو چی میگی؟ بعد میگه آقا نرم افزار وبینار، آقا مثلا سوال میخواد درآمدزایی داشته باشه از وبینار، چیکار بکنه؟ الان تو چیکار میکنی؟ مثلا بخوای مثلا الان یه دونه وبینار برگزار کنی پول در بیاری، چیکار میکنی؟ اینو میگی؟ آره دقیقاً. خب ببین با حرف هم موافقم هم مخالف به این جهت که اینا واقعا تکنولوژی پلتفرمن. یعنی احتمالاً این یارو اومده مثلا یه چیزی شبیه زوم درست کرده. یعنی فکر نمی کنم که مثلا ببین یه چیزی وجود داره. حالا یه نمونه دیگه‌ش هم هستش که اسمش البته خب ایونت برایت هم الان ببین خیلی فرق داره اینو با شما. ببین من داشتم این سمینار، ببین مثلا من داشتم سایت شما رو نگاه می‌کردم. خب بعد ببین ممکنه الان کلمه و اسمش مثلا منو به عنوان یه کاراکتر در نظر بگیر که اولین باره مثلا داره با سایت شما آشنا میشه. خب ببین چیزی که من اینجا دارم میبینم، تایتلایی که دارم میبینم اینه که لایو بودنش خیلی مهم نیست. یه سری ویدیوی رکورد شده پولی من دارم میبینم اینجا. میدونی مثلا چه میدونم اینا رو اگه نگاه بکنی، مثلا ساخت کلیپ برای فضای مجازی با پریمیر 50,000 تومان. من خب میتونم نه یوتیوب مجانی احتمالاً با یه کیفیت بالاتری هم حتی ببینم. یعنی این چیزی که من فرست ایمپرشن هم میبینم، ولی کاملا میفهمم چی میگی. یعنی یه جورایی واقعا
یه جورایی واقعا جزء کسایی بودین که اولین بار یه ایده رو آوردین که الان داره مثلا توسط زوم و اینا ریالایز میشه. ولی از یه طرف دیگه هم فکر میکنم که ایده لزوما خیلی از زمانش جلوتر نبوده. ایده الان میتونه اتفاق بیفته. ببین مثلا تو اگه آیتمایی که مثلا ما الان توی چیز داریم و ببینی، مثلا توی زوم مارکت پلیس رو ببینی، ببین اینا بیشتر روی لایو بودنشه که خیلی دارن مانور میدن. یعنی مثلا من الان میتونم برم تو یوتیوب مثلا یه ایونتی رو نگاه بکنم که مردم دارن ورزش میکنن و اینا، ریکورد شده هم هست، مجانی هم هست، 100 میلیون گرفته، ولی اینا دارن ایونت هایی که تجربه لایو داره. و مثلا من اتفاقا با شروین یکی از دوستام که توی اینستاگرام اونم مربی ورزش هست صحبت میکردم، به هر حال لایو بودن یه سری خواص و خصوصیاتی داره نسبت به آفلاین بودن. الان چیزی که من اینجا احساس میکنم اینه که یه سری ویدیو ریکورد شده پولیه. آیا اشتباه میکنم یا درسته؟ این از احتمالاً از یو آی ماست که این احساس رو داری میکنی، ولی خب چیزی که وجود داره اینه که نوشته شده که وبینارهایی که تایم داره، وبینارها یعنی تایم داره، تایم شروع و پایان داره، یه جلسه سشن آنلاینه یا ویدیو ضبط شده نیست. ولی خب اون از یو آی ماست که اینجوری درکش میکنی و اون اشتباه ماست. یعنی دلیل نداره که بگیم که ما کارمون درسته یا نه. ولی خب اتفاقی که میفته اینه که ما میگیم وبینارها مثل خارجا بگیم آپکامینگ وبینار، تو داری میگی هاپین یونیکورن شده، جبر جغرافیایی ما نشدیم. من دارم میگم من فکر میکنم متفاوتن اصلا کلا. اونا یه تکنولوژی پلتفرمی ان. مثلا شما الان رو چه بستری مثلا سمیناراتون برگزار میشه؟ چه سافت؟ ببین نکن، بحثی که وجود داره که هاپین رو شما نگاه بکنید دقیقاً میاد یه سیستم مدیریت ایونت میده روی نرم افزار مثلا زوم یا نرم افزار خودش. یعنی میگه که آقا تو خود انتخاب کن رو زوم میخوای یا رو هاپین میخوای و بابت اون پلتفرمش مثلا داره $100 میگیره، مثلا $900 میگیره. خب بابت اشتراکش داره پول میگیره. خب همین چیزی که ما الان در ایران داریم رایگان میدیم و به مراتب رویدادهای بیشتری داریم. الان تو برید تو آپکامینگ وبیناراش، آپکامینگ ایونتاش برید نگاه بکنی، مثلا نهایتا شاید 100 تا وبینار داشته باشه فعال آپکامینگ داشته باشه و ما الان 450 تا 500 تا وبینار آپکامینگ داریم و تازه ایران اون جهان. خب ولی شما سافت‌ور دارین توی ایسمینار، سافت‌ور دارین پروواید میکنین؟ یعنی یه سافت‌وری که رو بستر رو میشه ریکورد کرد، رو بستر رو میشه اسکیجول. من با تفکر مثلا برای خودم دیولپ بکنم واقعا کاری نداره برای من. خب یعنی من بیشتر مثلا زیر مثلا یک هفته دو هفته میتونم یه سافت‌ور دیولپ بکنم که بلدم دیگه. خب بذار من یه سوال دیگه ازت بپرسم. تو چرا انتظار داری این باید $1 بیلیون کمپانی باشه؟ این سمینار به خاطر کانتنتشه، به خاطر تکنولوژیشه، به خاطر یوزر بیسشه، به خاطر چی این دوتا رو مثلا با هم به خاطر یوزر بیسشه، به خاطر یوزر بیسشه، به خاطر اون بستری که فراهم کرده برای دیده شدن آدم‌ها دیگه. یعنی ببین من اینجوری دارم بهت میگم، همان چیزی که اوپین داره میده رو ما هم داریم میدیم. ما رایگان میدیم و پول میگیره. من اینجوری دارم خلاصه میکنم بعد. یعنی دقیقاً هم، یعنی خیلی بیشتر از آن چیزی که هاپین داره میده ما داریم به یه برگزار کننده وبینار میدیم، حتی بیشتر از اون. ولی خب اون البته که بحث وجود داره اینه که خب اونجا سرمایه‌گذارا یکم بیشتر درک میکنن و این تفکری که آقا تو مثلا تکنولوژی برای خود نداری، اینم مزید بر علت دیگه. این برام کسی میگه که آقا تو تکنولوژی برای خود نداری، میگم چرا من باید چرخ از اول اختراع کنم؟ من باید خلق ارزش بکنم. ارزش من روی این وبینار، آقا کسی که وبینار برگزار میکنه چی میخواد؟ ثبت نامی بیشتر، یوزر بیشتر. یعنی من 10 رو باید بکنم 100، نمیدونم 100 رو بکنم 200. یعنی این دلیلیه که یه نفر میاد از سیستم مدیریت ایونت استفاده میکنه و میخواد بیشتر دیده بشه. یکی چرا میاد ایونت برای که برای بیشتر دیده شدنش، برای بیشتر به قول معروف پر شدن اون تیکتاش دیگه، بیشتر فروش رفتنه، یا حتی اگه هدف ایونت مارکتینگ داره که بیشتر دیده شدنش. مثلا ما وبینار داریم 4000 تا ثبت نامی، 5000 تا ثبت نام میگیره، 5000 تا لید به قول معروف مثلا کاملا واقعی. یعنی ما کلی الان بیزنس داریم که توی سمینار اومدن وبینار برگزار میکنن با هدف
ایونت مارکتینگ میان وبینار برگزار میکنن، لید جنریت میکنن و لید حالا تبدیل میکنن به مشتری و خیلی هاشون اعلام میکنن که خب کانورژن ریت به مراتب بالاتری دارن از یه سیستم تبلیغاتی. یعنی دارم میگم که ما اینجا یوزر بیسمون صحبت داریم، مثلا حدود 400,000 تا کاربر داریم، ایرانی اونم تازه فقط فارسی زبان ایرانی. 4,000 تا کاربری که پی میکنن سرویسو، یعنی 4,000 نفری که 400,000 کاربر داریم که حدود 25% پی میکنن. اون فیریا چی کار میکنن؟ اون فیریا اصلا کاری میتونن میان ثبت نام وبینار ثبت نام رایگان میکنن، شرکت میکنن. وبینار رایگان داریم. آره ما اکتیو یوزرها رو داریم، میگیم 400,000 تا، حدود مثلا این عدد به 600,000 تا میرسه. یه سوال بپرسم، اگر مثلا من ایونتم فریه، چرا روی یوتیوب خودم رو لایو استریم نکنم؟ حالا بیا فرض کنیم که مثلا یوتیوب و اینا فیلتر نیست و اینا، فقط بیشتر به خاطر اینکه میخوام درکم از ای سمینار و پلتفرمش بره بالاتر. نه خوب اتفاق. ببین چیزی که وجود داره اینه که یوتیوب حالا سیستم لایوش رو اگه در نظر بگیریم که داره، که حالا زیاد مورد چیز نیست، ولی حالا اگر توی یوتیوب شما بخوای چیز کنی، اولی که تیکتینگ نداری، یعنی آدما نمیتونی آدما رو داشته باشی، یه سابسکریپشن هستش که سابسکریپشن حالا بتونی باهاشون ارتباط بعدی رو برقرار بکنی خیلی سخت میشه. مورد بعدی این که تو باید بری از تبلیغات یوتیوب استفاده کنی برای بیشتر دیده شدن ایونتت که خب به مراتب عددش بالاتره و ما میتونیم اینجا بهت این آدما رو ارزان‌تر بهت بدیم. سیستم کاملا خب مدیریتی یوتیوب به شما هیچ مدیر سیستمی نمیده، تخفیف تعریف کنی، نمیدونم کاربرات رو نمیدونم آنالیز بکنی از کجا اومدن، چه کانالی هستن و بعد این شکلی. اون اصلا کاربردش یه چیز دیگه است، کاربرد ما یه چیز دیگه است. میخوام مثلا در نظر بگیری که نمیدونم یه جوری بهت بگم، مثلا ما مثل دیجیکالاییم، شما چند تا طول رو به هم وصل کردین، یه پروسس سیملس درست کردین، پروسس بوکینگش و پروسس ثبت نامش و پروسس ایمیل جمع کردنش و پروسس مارکت کردنش و بعدش هم وقتی که وبینار برگزار میشه آن دیمند ویدیوشو میفروشیم و خب اونم یه درآمد تا زمانی که اون کانتنتش اکسپایر نشه، تا زمانی که اکسپایر نشه اون پولش هم میاد دیگه. یعنی از یک وبینار یک بار لایو برگزار کردن دوبار کسب درآمد می‌کنیم. تو الان اوضاعتون چجوریه؟ چقدر چالش داشتین؟ ببین ما عرضم حضور شما که خب بحث چالش که اصلا کلا سوالت این بود دیگه، درسته؟ آره. ببین خب اولی که ما همین خودمون رو اثبات بکنیم که ما یه استارتاپ هستیم و یه بازار خوب داریم و اصلا میتونیم نفس بکشیم، یه چالش بزرگ بود برای ما. الان هم که الان مثلا من داشتم خودم به تو اثبات میکردم، حالا شاید مثلا 50% و به نظر و هنوزم من قانع نشدم راتشو بخوای، یعنی من میدونی میخوام مثلا به چی برسم، میخوام به این برسم که بیایم یکم فیر باشیم. یعنی مثلا نیم بگیم که مثلا اینوستورها نفهمیدن ولی یه جای دیگه تو یه جای دنیا کاری کردن شدن. خب یه جای دیگه تو یه جای دنیا دیگه اصلا سرعت اینترنتش انقدر منطقی است که بتونی مثلا وبینار نگاه کنیم، مثلا با مثال، در صورتی که من الان برای اینکه با تو کانکشن نیم ساعت طول کشید. میدونی خب جبر جغرافیایی به خیلی چیزای دیگه هم مربوط میشه، یعنی به آره نه من به اینوستورها نمیگم، من مشکلم با اینوستورها نبود، مشکلم این بود که یه نفری که سال مثلا 2019 شروع میکنه کار جدی شد، سال 2021 یونیکورن میشه، با کسی که حالا سال 96 شروع کرده سال 1400 هنوز داره خودش ثابت میکنه، زمین تا آسمون فرق میکنه دیگه. آخه زوم ببین مثلا آن زوم هم الان لزوما هنوز یه هفته است لانچ شده. مثلا زوم روی یه داستان دیگه است که حضورش زیاده. حالا میدونم تو هاپینگو داری میگی، ولی این صرفاً برای زوم یه فیچر بوده که یه لیستینگ سایت فقط آورده بالا. میدونی من هنوز نمیدونم برای چی باید بیام ادوبی پریمیر آموزش 70,000 تومان بدم به نفر دیگه. تنها چیزی که میرسه اینه که ببین یه نکته که وجود داره اینه که خب تو روی دست روی چیزی گذاشتی که به قول معروف، حالا ببین یه سری لایو به قول معروف لایو که برگزار بشه اون تعامل دو طرفه براش مطرح میشه. مثلا اگه لایو فقط تو ببینی و سوال بذار اینو بگم من الان تو الان به عنوان فاوندر خب یه مقداری بایستی هم نسبت به پروداکتت داری. من الان اپروچ من میدونی چیه؟ من اینجوری دارم راجع به
آینده هم دارم صحبت میکنم. یعنی ببین انقدر همه چی تون اتفاق میفته که چیزی که ممکنه مثلا 2-3 سال پیش رلوونت بوده الان ممکنه نباشه. مثلا همین اتفاقا داره تون میفته، مخصوصا بعد کرونا. حالا مال تو اتفاقا خیلی برعکس، چیزی که قبلا خیلی شاید رلوونت نبوده الان خیلی رلوونت تر شده. مثلا یه چیزی مثل آنزوم که داره میاد اتفاقا شاید مثلا تایم تو مارکتتون سریعتر هم بوده، شاید اون موقع شاید اهد اف تایم بودی، نمیدونم، میدونی، ولی بیشتر الان دارم باهات مثلا یکم آینده رو برین استورم میکنم، میدونی. یعنی تو الان یکم باعث بودن یه فاوندر نسبت به ایده داری. نه ما چیزی احتمالاً اتفاقا سوال نه من چیزی که وجود داره صحبت دارم اینه که نه اتفاقا من هیچ بایاسی ندارم اصلا. همیشه هم سعی کردم آوت آف د باکس اصلا نگاه کنم به بیزنسم و همیشه به دنبال این هستم که حالا یه سری نکات رو حالا مثلا حالا دوستم الان بگم، ولی چیزی که وجود داره اینه که ما اتفاقی که برام میفته این سمینار کی جذاب میشه زمانی که شما بتونی یه رویدادی برگزار بکنی به گستره کل جهان. مثلا سهیل بیاد از کانادا وبینار برگزار بکنه، یکی از توی مثلا اندونزی، یکی از توی ایران، یکی از توی افغانستان، یکی از توی آمریکا. فرمت سمینارم یعنی چی؟ اینم به من بگو. مثلا من دارم این کار، من سال‌هاست دارم این کارو میکنم. من تمام رشدم و تمام یادگیری و آموزشم بهت بگم یوتیوب بود. یوتیوب بزرگترین مدرسه دنیا بود. الان من صبح خواب پا میشم از ساعت 7 صبح تو پادکست لایوم با ملت، با کلاب هاوس، با این با اون. فرمت سمینار یعنی چی؟ یعنی من احساس میکنم الان کلمه سمیناره داره یکم غلط اندازش میکنه. آیا داری راجع به یه ویدیو ریکورد شده صحبت می‌کنی؟ فرق یه سمینار با یه کلاب هاوس با یه یوتیوب لایو اینا چیه؟ چی میتونه باشه؟ اینی که همه کنار هم داریم صحبت می‌کنیم. نه هیچ فرق نکنم. به نظر من نظرم اینه هیچ فرقی باهاش نمیکنه. فقط من البته یه سمینار آموزشی یه سمیناری که خب یه فایل ارائه داشته باشه، آدما بتونن با هم موقع صحبت بکنن، همونجا یه سشن واقعی باشه دیگه. مثلا شما سمینار یا همایش یا نمیدونم کنفرانس شرکت میکنین، همون موقع داره ارائه میشه و آدما میتونن سوالشون رو بپرسن و ارتباط دو طرفه و تعامل داشته باشن با هم. این از سمینار آموزشیه. اما من دنبال این هستم که شما حتی اون لایو ایونتی که داره میگی، حالا مثلا نمیدونم یوتیوب لایو یا هر چیزی که دیگه داره اتفاق میفته و چند تا آدم درگیرش هستن تو اون لایو، رو بتونی توش تیکتینگ داشته باشی. ببین تو مثلا بیا یه لحظه مثلا تصور بکن که تو بتونی لایو اینستاگرام که مثلا یه نفر یه اینفلوئنسری هستش، مثلا نمیدونم 20000 تا 50000 تا 100000 تا 1 میلیون نفر لایو میشن توی وبینار، تو اون لایوش، تو لایو اینستاگرامش، بعد یه دفعه اون رو بتونی بفروشی، حتی ورودی 1000 تومان بگیری بابتش، نمیدونم 500 تا تک تومانی بابتش، یا اصلا $1 بگیری، $0.5 بگیری، اینا رو بتونی بگیری، ببین چه درآمد بزرگی میشه دیگه. اون آدم مثلا به تبلیغات فکر نمی‌کنه. من میخوام بگم که آقا ما می‌خوایم هر ایونتی که در سطح اینترنت داره برگزار میشه رو بتونیم براش تیکتینگ داشته باشیم، براش تفکر. از تیکتینگ منظور فروختن بلیته؟ فروختن بلیته. اوکی. آره الان فکر کردم تیکتینگ منظورت مثلا ساپورت تیکته مثلا. نه، تیکتینگ همون فروش تیکت هستش. ما اگه بخوام بگم ما همون ایونت برایت هستیم برای وبینارها، برای روی لایو ایونت ها. آره متوجه شدم. اینجوری بهت بگم بهتره. من خودم رو یه سیستم مدیریت ایونت میبینم، یه سیستم مدیریت رویداد میبینم، اما رویداد که محدودیت جغرافیایی نداره. خب یا پلتفرم یکی از بچهای دیگه هم بود تو ایران که برای ایونت برایت ایران، اسمش چی بود الان که مال حمید رضا میکنه؟ ایوند ویدیویی میشه اینجوری ایوند وبیناری. خب نکتهش حالا میدونید چیه؟ نکتهش من دوست دارم ایده رو، یعنی فقط دارم باهات الان چیز میکنم، باهات دارم دوئل میکنم فقط. نه خوبه. من خودم بقیه رو اینجوری میکنم. اوکی یکی هم یه نفر من ببین دوئل من اینجوریه که الان مثلا میخوام یه چند تا چیزی برام، آخه چند تا اسامپشن اینجا وجود داره. یکی این که چون ببین الان کلمه وبینار ما فقط داریم به یه فرمت خاصی از ویدیو داریم میگیم وبینار، یعنی فرمت اجراشه، نه میدیومش. میدونی این که پرزنتیشن داره و من یواش یواش دارم میبینم خیلی از این فرمت ها رفته زیر سوال. لایو ایونت من صحبتم لایو ایونته. آها لایو ایونت. آره
با وبینار شروع کردیم، یواش یواش لایو ایونت های دیگر هم داریم میاریم و یه خبرم بهت بگم حالا بین خودمون و مخاطبای تو همینجا بمونه، ای که به زودی ورژن انگلیسی ما با یه برند دیگه اصلا وارد شروع میکنه و هدف اصلیش رقابت با آنزوم و هوپین و ایناست. چجوری حالا فکر میکنی چجوری خودت تو پوزیشن رقابت میذاری؟ حالا من تو فکر میای تو مارکت میری با زوم بس مثلا کل هاچی زوم بسته از خودشو الان ببین میدونی مثل چی میمونه زوم؟ یه چیزی به سوال بگم، یه استراتژی داریم که به استراتژی پلتفرم و پیگی پگ استراتژی میدونی در موردش؟ نه. پیگی پگ استراتژی اتفاقی که مثلا Airbnb با کریگلیست کرد. کریگلیست خب اون موقع کسی نمیتونست بگیرتش دیگه. کریگلیست خب لیستینگ داشت و داستان این شکلی. بعد خب Airbnb نمیتونست ابتداء بیاد بگه که آقا اوکی من نمیدونم اتاق دارم بیا از من اجاره کن فلان. میرفت اتاقای کریگلیست رو میگرفت، اتاقایی که لیست میشدن توی کریگلیست رو میگرفت، میومد تو سایتش براش بازاریابی میکرد و از یه جایی به بعد آدما گفتن خب چرا من باید برم با کریگلیست کار بکنم، اونی که صاحب خونه بود. از یه جایی بعد میرفت دیگه با ایربی کار میکرد، میگفت آقا مثلا ایربی روزی مثلا هفته 10 تا برام مشتری میاره، کریگلیست یه دونه هم نمیاره. خب چرا من برم؟ یا مثلا یوتیوب و اسپیس بود، چی بود یه قدیمیش که این کار میکرد، چی بود اسمش اون شبکه اجتماعی که قبل فیسبوک بود؟ مای اسپیس. آره دقیقاً. اونجا آدما می‌خواستن ویدیو بذارن، یوتیوب میگفت آقا اوکی ویدیو منو امبد کن تو اون. بعد از یه جای بعد خود چرا توی اون مای اسپیس مثلا بذارم توی یوتیوب. ما هم اینه دیگه، استراتژی اینه، ما میگیم که آقا جان شما مگه با زوم اوکی نیستی، مثلا حال نمی‌کنی با زوم، بیا همون استفاده کن، من چاکرتم مثلا بیا از زوم استفاده کن، ما تازه اینتگریشن هم برات می‌کنیم. چی بهت میدیم؟ آن چیزی که زوم بهت نمیده. ما 100 تا برگزار کننده شرکت کننده بدیم، 200 تا شرکت کننده بهت میدیم. تو مگه نمی‌خوای درآمدزایی داشته باشی؟ ارزش ما افزایش درآمد برای شماست. افزایش درآمد راحتی. افزایش درآمد رو زیاد می‌کنیم. اتفاقا من از همون زوم استفاده می‌کنم برای ضربه زدن بهش. یعنی من هیچی جدا از زوم نمیخوام به آدمو بدم. من چی بهش میدم؟ من راحتی مدیریت ایونتش به اضافه آدم بهش میدم. و اونجا حالا شاید سوال بکنه تو ایران یوزر بیس داری، تو خارج چجوری یوزر بیس میخوای بیاری؟ که اونم یواش یواش مرحله کشور به کشور، زبون به زبون، یکی میره جلو. چون ببین ما تعارف که نداریم، اصلا 92 من مفهوم وبینار با من گره خورده، وبینار رو اصلا رویداد آنلاین با من گره خورده. توی من 92 اولین وبینارها رو من برگزار کردم فلان. حالا نمیگم چیز عجیبیه ها، نه ولی من و تو ببین، ولی تو داری میگی که با وبینار گره خوردی، ولی الان فرمتی که من و تو داریم با هم انجام میدیم که یک جوری میتونی بهش بگی وبیناره، فقط حالا براش تیکت نمیفروشیم is not happening on your platform دو. میدونی چی دارم میگم؟ هر روز داره رو زوم اتفاق میفته، یعنی آلردی تو الان رو پلتفرمی هستی که میخوای باشه رقابت کنی. تو حساب بکن که تو حساب بکن که همینو بخوای براش تیکتینگ داشته باشه دیگه، همین ایونت رو بتونی تیکتینگ. خب من اینو میذارمش تو ایونت پراید، لینکشو پرایوت میکنم، میدونی؟ ببین من میدونی آرگومنتم چیه؟ من دارم میگم آیدیای تو یه فیچر برای زومه که already launched، حالا یه تیکتینگ نداره، ولی کل آیدیای تو ایتس فیچر تو زوم. نه ببین تمرکز رو زوم چیه سوال؟ ببین زوم خودش فکر نمی‌کرد چه اتفاقی براش بیفته. نه واسه تمرکز رو آن زومش چی میخواد، با آن زومش چیکار بکنه؟ ببین یه فیچر دیگه یه فیچر گفت آقا تو یه فیچر تو رویدادی که داری اد می‌کنی حالا بیا توی آن زوم منم بذار 4 نفر بیشتر ببینن. خب من میگم آقا تمرکز من روی اینه که اون ایونت تو 100 برابر بکنم، مثلا 10 برابر بکنم ثبت نامشو. هدف من نکن سهیل علوی هدفش یه چیز دیگه است، اون کسی که میخواد درآمدزایی داشته باشه یه چیز دیگه است. خب مثلا من میگم نکن الان من فکر نمی کنم that's an enough reason برای من. مثلا من فرض کن بخوام الان فردا 5 تا از این یه زوم کال بذارم، 5 تا تیکت هم بفروشم، لایو بریم همه بیان Q&A کنن. من فکر نمی کنم. خب من مسلما زوم انتخاب میکنم دیگه.
حالا اگرم مثلا فقط تیکتینگ داشته باشه شاید با یه ایونت پروید تیکت براش بسازم. میدونی مطمئن نیستم که ولیو پروپوزیشنت انقدر بالاتر باشه که من کامل مجبور شم از یوزرام بخوام بیان یه پلتفرم دیگه. ببین یه چیزی در نظر بگیر، people are already on Zoom، همونطوری که مردم already روی یوتیوب ان، already روی اینستاگرام ان. این سویچ کردن مردم از یه پلتفرم به یه پلتفرم دیگه کار راحتی نیست. آره دقیقاً زمان میخواد و ببین واقعیتش اینه که گوگل هم با یوتیوب هم با یاهو همین کار کرد، نمیدونم ایر بی ام بی با کردیس همین کار کرد، یا نمیدونم یوتیوب با مای اسپیس همین کار کرد. میگم آرزو بر جوانان عیب نیست که ما سعی میکنیم کارا رو بکنیم. آره نه من you get all the credits، یعنی اینی که ایده خیلی ایده جذابیه. نه اصلا ببین من صحبت از ایده ندارم اصلا، من میگم یک درون ارزش نداره ایده. نه من دنبال اینم که ببینم ارزشش کجاست. آره دنبال ارزشش دیگه ما داریم ارزشش با هم برین استورم میکنیم. من که پیشنهادم بدینه. آره ما داریم ارزش رو خلق میکنیم، یعنی ما دقیقاً میدونیم که میخوایم چیکار بکنیم، چون بازار میشناسیم، کاملا این بازار میشناسیم، ولی مثلا زوم روش تمرکز نداره، یا مثلا هاپین 2 سال تو این بازاره، ولی خب بازار بین‌المللی، ما بازار ایرانیم. ولی یه نکته فقط یه سوالی ازت بپرسم اینه که یه نفر حالا میتونه یوتیوب بره آموزش بده، تو اینستاگرام آموزش بده، خب همین تو ایران خودمون دیگه چه فرق نمیکنه. چرا الان مثلا 500 نفر دارن توی سمینار وبینار برگزار میکنن همین الان آلردی؟ چرا مثلا به نظرت؟ نمیدونم ولی میتونم حدس بزنم. احساس میکنم 500 نفری که فعلا در حال حاضر میخوان مانتایز کنن کانتنتاشونو یا تایمشونو، میدونی احتمالاً میخوان یه سری آدم میخوان پول دارن، یه سری هم تشنه یه سری کانتنتن. آره ما اینجا ما برگزار کنیم باور نمیشه. من هیچ وقت من فکر نکنم توی دوره 2020 الان در حال حاضر اگر یه آدم خیلی خاصی کانتنت فوق العاده پریمیومی، چون الان کانتنت ها واقعا خیلی هم فری شدن، میدونی، یعنی من یوزر همونطوری که برای آهنگ دیگه پول نمیدم، برای علم و دانش هم خیلی وقت دیگه مثلا پول اونجوری نمیدم، چون مثلا من بخوام هر چیزی بخوام یاد بگیرم یه جوری هست، میدونی، خیلی خوبم هست، آخه پریمیوم هم هست، خاطر اینکه بیزنس مدل رفته رو بیزنس مدل ادورتایزینگ، مگر اینکه کانتنت خیلی پریمیوم باشه، مگر اینکه توی فرمت دیگه باشه مثل کتاب، میدونی، که ترجیح بدم دیگه مثلا بابت میدیومش پول بدم، میدونی. من یا مثلا چیزی که ارزش لایوش خیلی بالا باشه، مثلا یکی از دلایلی که الان زومای ورزشی خیلی گرفته، تو میتونی ورزش رو ریکورد بکنی بعداً نگاش بکنی، ولی مردم ترجیح میدن لایو ببیننش، میدونی، چون میخوان انگیج باشن، میخوان ریسنسی داشته باشه، میخوان همون لحظه باشن، میخوان ارتباط برقرار بگیرن، میدونی. اینا رو همه رو دارم میفهم و به نظر من آن زوم هم اگه نگاه بکنی، آن زوم نیشه چیزایی که فقط باید لایو اتفاق بیفته، نمیاد بگی آقا هر چیزی که پری ریکورد استوری هم میتونی توش بری ببینی، میدونی. یعنی زوم فکر میکنم اتفاقا زوم خیلی کار باحالی کرده. توی سمینار همه چی لایو باور دارم من، حالا اینم بهت بگم، اینم همه چی لایو، قرار نیست ضبط کنم، ویدیو ضبط شده پخش کنم برای ملت، چنین چیزی نیست. ولی نکته‌ای که وجود داره اینه که واقعا یه سری کانتنت، نه اینو بذار اول خودم پس کرکت کنم، میگم نکتهش تو لایو بودنشه، نه اینکه لایو خواهد بود. مثلا الان چیزایی که من الان حداقل توی هوم پیجت دارم میبینم که باحالم هست، میگم من و تو داریم فقط با هم کلکل میکنیم الان سر بین استورم کردن ایدیا، من اینو لایو نبینم نمیدونم چه فرقی برام میکنه، ولی توی آن زوم ممکنه اگه لایو نبینم از دست دادم قضیه رو، میدونی. حالا نه مثلا شاید مثلا تو اینم بری مثلا مادر مکزیکن لاتینو همه اکسپریانسن. ببین من کاملا مطمئنم ایدیات خیلی ایدیای جالبیه، ولی به نظرم باید یعنی ایدیایی که باحاله باید یه سری اینویشن هم توی دنیای مثلا لایو بودن اتفاق بیفته، یعنی اینجوری که چجوری میتونیم یوزرها رو به هم دیگه بهتر وصل کنیم، چجوری ارزش آنلاین بودن و لایو بودن بره بالا، میدونی، چجوری این که مثلا من توی استریم یوتیوبم میتونم کامنت بذارم یا مردم من خوششون دارن توییچ میکنن، میدونی، شاید رقیب تو توییچه مثلا، میدونی، شاید رقیب، چون توییچ هم همون کاریو کرد که یوتیوب خواست بکنه دیگه، ولی توییچ اومد گفت آقا من میرم برای گیمرها، میدونی. توییچ آموزشی چجوریه؟ توییچی که خیلی راجع به پادکستینگ و لرنینگ چجوریه؟ چون ای سمینار معمولاً به دلیل کلمه استفاده کردن از سمینار برای اینکه داری میگی آقا من یک سری مقالات و آرتیکل‌های علمی اون تو دارم دیگه. نه این اسم خیلی مسخره انتخاب شده. حالا بهت میگم دلیل
ولی کانتنتی که دنبالشی چیه؟ یه کانتنتی که احتمالاً جنبه آموزشی داره دیگه. اکسپریانس بیس مهارتی، یعنی اکسپریانس بیس یعنی دقیقاً مهارت، تجربه محور و مهارتی. تمام شد. جای دیگه پیداش نکنیم. حالا چجوری من توی محتوای سایتم میتونم اینو قربالش کنم، فیلترش بکنم؟ من یه سری فیلترینگ دارم. میام میگم آقا این وبینار چقدر مثلا کاربرا بیان امتیاز بدن، چقدر اکسپریانس بیس بوده، چقدر مثلا بهروز بوده اطلاعاتش، چقدر مثلا جای دیگه میرفتی نمیتونستی پیداش بکنی. اینجوری بوده که اون آدم خوبا رو اگه بری مثلا الان مثلا چیزی که توی سمینار هست جای دیگه نیست، این که مثلا برگزار کننده ریت دارن، اسپیکرها ریت دارن، یعنی هاستا و اسپیکرها ریت دارن همشون، و شما میتونی بر اساس ریتشون اون وبینار قبلیشون رو ببینی برگزار شدن، امتیازشون چقدره و چقدر مهارت چه امتیازی بهترن، مهارتیان یا بر اساس این شکلی. من دقیقاً تو صحبت تو رو کاملا درک می‌کنم. یعنی تو میگی که آقا باید تمرکز روی ایونت هایی باید باشد که حالا نه وبینار، ایونت هایی باید باشد که همون لحظه اگر نبینیش، لایو نشی یا اتفاق نیفته، یعنی نباشی، یه چیزی رو از دست بدی، در کنار اینکه کلی من هیچی نمیگم. من نمیگم که من فکر میکنم باید اینجوری باشه. نه درسته، خودمو میذارم جای یوزر. نه درسته، من باید بابت چی پول بدم؟ آره درسته، چه ولیو ادد سرویسی دارم پول دقیقاً درستش اینه. و نکته مهم دیگه مستر کلاس رو من میتونم الان برم تورنت دانلود کنم مثلا. اگه بخوام کف خواب بازی دارم پولشو ندم. یه نکته مهم دیگه هم که داره، یه نکته دیگه مهمی هم که توی سمینار وجود داره، تمرکز روی یوزره به جای تمرکز روی هاست. یعنی به جای هاست ما تمرکز رو اتندیه تا بتونیم بهترین محتوا رو بهش ارائه بدیم. این توی نسخه جدید اونم بیشتر توش تمرکز خواهیم کرد. مثلا تمرکز هوپین به عنوان یه ساس داره به داستان نگاه میکنه، میگه که آقا من سرویسی هستم، وبینار و ایونت و ایکس و ایگرگ و زد، بیا جا برگزار کن، پولمو بده، برو، حالا کاربرا هرچی هم هستن بیان و برن. زوم هم همینو داره میگه من به تو این در اختیار میدم که بیا وبینار برگزار فلان. اما من دارم به دو طرف داستان نگاه میکنم، هم اون ساید شرکت کننده‌مو میبرم بالا، هم ساید هاستم میبرم بالا، یعنی هر دو رو راضی نگه می‌دارم. یعنی به عنوان یه کالا به شرکت کننده نگاه نمی‌کنم و اون اکسپریانس اون کاربر، همونجوری خود میگی من یه دلیلی باید داشته باشه بیام تو وبینارها شرکت بکنم. ببین اینکه آدم بخوام وبینار برگزار کنه، احتمالاً تا یکی دو سال آینده همچنان این تبه باشه که هی بخوام وبینار برگزار کنم. یه چیز جدید اومده، مثلا من الان تو توییتر می‌دیدم مثلا خیلی وقت اتفاق افتاده. من فکر می‌کنم فرمتش، من میدونی راجع به وبینار چی فکر میکنم؟ خیلی باحاله. الان یعنی هر که بیشترش فکر میکنم میتونی ببینی ولیوشو، ولی احساس میکنم که اینقدر سرعت تغییرات دنیا زیاده، معمولا اون روند تکاملی به شکل خطی طی نمیشه. مثلا من احساس میکنم پادکست لایوی که بتونی پول بگیری چجوریه؟ میدونی آیا پری رجیستر میکنی؟ نه ببین سوالی من یه چیزی بهت بگم، یه چیز بزرگتر شاید تو باید پول بدی جوین کنی بری تو روم بیای بیرون، میدونی، شاید مثل کلاب میمونه مثلا، شاید میدونی. ببین سوال من یه چیز بزرگتری دارم نگاه میکنم. مثلا ما سال 94 یه چیزی رو برگزار کردیم به نام مسابقه گویندگی آنلاین. کنسرت لایو آنلاین میمونه، مسابقه گویندگی آنلاین. خب که آدما میومدن تست گویندگی میدادن، تست صدا میدادن تو اون محیط وبینار و اونجا براش تیکتینگ رو داشتیم. یعنی من به این ایونت دارم فکر می‌کنم، نه ایونت های آموزشی. پس تو من ولیو ادد سرویست، من فکر کنم تمام باحالی قضیه اون ایونت هست، نه تکنولوژی. این که حالا مثلا یه جایی هست میشه تیکت فروخ یا یه جای، یعنی که چه ایونت های باحالی رو میخوای هست بکنی. آره دقیقاً. شاید رو آنزوم باید بکنی. من بحثم همینه، میگم آیا اون وقت اگه تکنولوژی اینقدر بحثش نباشه میشه رو آنزوم کرد؟ یعنی is it a brand at the end of the day؟ یه برندیه که کارهای باحال میکنه، ایونت های باحالی داره، یا یه آنزومیه که کارهای خوب داره انجام. نه من ایده رو دوست دارم و دنیا هم رفته به سمتش. همین الان خیلی از چیزایی که آفلاین داشت اتفاق میفته رو میشه آنلاینش کرد. آره خیلی خیلی کلی رویدادهای باحال ما داریم می‌بینیم توی این سمینار داره برگزار میشه و خودمون هر روز فکر می‌کنیم که مثلا امروز دیگه سورپرایز نمیشیم، ولی یه دفعه واو عجب وبینار باحالی داره برگزار میشه. مثلا نمیدونم آموزش سوارکاری داشتیم یا آموزش چی داشتیم،
با ویدیو یا همونجا لایو داشت نشون میداد، مثلا یه اسپی رو میگفت این فلان کنید بیسار بکنید، بعد اونا داشتن یا عسل، مثلا عسل شناسی و نمیدونم پرورش عسل و این داستانا همونجا داشت یکی نشون چیزای باحال یا اکسپریانس ها یا اکسپریانس بیس بود اونا داشتن میگفتن، خیلی جالب بود. ولی اینکه چه ایونتی برگزار بشه و بیزنس مدل ما چی باشه، ببین بیزنس مدل همه اینا هاپین یا امثال هم مبتنی بر برگزار کنندن و دارن از اون یعنی پول عضویت ازش دارن میگیرن. اما من دارم به این فکر میکنم که همونجوری که خود داره میگی ما بیشتر باز متمرکزتر بشیم سمت ایونت ها و نوع ایونت ها، چون اگه بخوایم سابسکریپشن بیس ببریم بیزنس ها جلو، هرچه وبینار بیشتر درآمد ما بیشتر، چون سابسکریپشن بیشتر میخرن یا مثلا پول بیشتری خرج میکنن. اما مثلا من اینطوری میبینم که من بیام توی اگه میخوای سابسکریپشنیش بکنی که هر ماه داره از حساب من میره بیرون، جنبه کلاس درس پس داره، میدونی انگار، یعنی یه جوری انگار من یه کلاس درس ورزشی دارم، یه کلاس پیانو دارم، با معلم پیانوم دارم صحبت میکنم، یه کلاس، میدونی، یعنی احساس میکنم باید پس کاملا با ریبرند کنی، چون this is not seminar یا سمینار خیلی کلمه غلط اندازیه. تو وقتی سمینار من یاد این چیزای انگیزشی میفتم که یارو میاد مثلا حرف میزنه میگه مثلا تو هم باید پول یاموف بدی بری اونو ببینی. بگم این سمینار، اسم این سمینار از کجا اومد؟ خیلی باله. ببین من خیلی عادت داشتم مثلا میرفتم تو این سایت نیک داتایا رو یا نیست داتایا رو نمیدونم، بین این دوتا همیشه میاد. به نظرت کدوم نیکه یا نیسه؟ شنیدی دیگه حتما دیگه. NIC من میگم مثلا NIC اما نیست بس میگم. NIC داتا رو میرفتم مثلا دومینای تازه باز شده رو می‌خرید، نگاه می‌کردم هر کدوم حال می‌کردم می‌خریدم که حالا بعداً براش مشتری پیدا کنم این داستانا. همون داستان SEO SEO آره SEO SEO. بعد رفتم یه دفعه دیدم این ای سمینار بازه بعد ایده سمینار داتا چه باحاله، مثلا یه ایده هم اول سالش داشتم ابتدای 92 مثلا گفتم چه خوبه که مثلا و یه جایی باشه که هر کی بخواد وبینار برگزار کنه بیاد اینجا بذارتش و یه مرجع وبینار باشه برای ایران. بعد یه دفعه این سایت هم دیدم گفتم چه باحاله، اینو میچسبونیم به اون میشه seminar.ir. بعد ولی با فعالیت‌های من و با اون ایده و پلنی که برای بیزنسم دارم نمیخونه، به خاطر همین مجبوریم ریبرند بکنیم. حالا خارج از کشور هم که داریم میریم با یه برند بین‌المللی میریم و احتمالاً یه شرکت خارج غیر ایرانی هم داشته باشیم، به خاطر همین کلا مجبور هستیم ریبرند کنیم و اینم بعدم نیست. البته اینجا تو ایران چون این سمینار رو میشناسن دیگه یکم هزینه کاستم برای تعبیر برندینگ زیاده، ولی اونور دیگه کسی نمیشناسه بهتره. ببینم یه سوال همینطوری دوباره تو هوایی داریم با هم حرف میزنیم، اگر ایونت آنلاین اضافه کنه چی؟ ایونت آنلاین از اسفند اضافه کرد. آره همینجوری اونم میتونی کلاس آنلاین بذاری. خب چه فرق میکنه در باطن بین پلتفرماتون؟ فقط آیدی های ایونت هاست پس ممکنه ایونت. خب این خیلی بحثه. خب تو اگه میخوای بری با اینوسترات بگی آقا من میخوام یه سایت درست کنم کانورژن ریتش بیشتر از اینه که نه کانورژن ریت رو سنا کن. تو به عنوان برگزار کننده ایونت دنبال چی؟ دنبال ثبت نامی‌های بیشتری. اینو باید قبول بکنیم. یک کسی که هدف تجاری دارد برای وبینارش، میخواد درآمدزایی داشته باشد یا میخواد لید جنریت بکند، خب فارغ از اینکه نرم افزارش چه است. خب من فکر میکنم اون دوره تموم شده. من فکر میکنم که مثلا میخوای آرگیو کنی که من هوم پیجم انقدر ویو داره که من اگه تو رو بذارم هوم پیجم تو بلیت میفروشی. I don't think that's a way to go. من فکر کنم دنیای اینستاگرام و اینا باعث شدن که تو ویترین تو اونجا داشته باشی و بعد لینکشو خودت پروموت میکنی تا اینکه اون سرویس پروموت بکنه. من الان دیگه دنبال این نیستم هوم پیج یاهو به من بگه من باید چی گوش کنم. من الان دیگه دنبال این نیستم که نمیدونم صفحه اول روزنامه به من بگه من باید چی بخونم. من آردی دیگه از طرف یه سری چنل‌های فوق‌العاده نیش جامو پیدا کردم. میدونی من اصلا دنبال ریکامندیشن، من دنبال ورد آف ماوث از یه آدمیم که بهش اعتماد دارم، نه که هوم پیج ای سمینار به من چی میگه. میدونی آنزوم هم احتمالاً همینطوریه. آنزوم هم حالا یه دیسکاوریبیلیتی جذابی بعد خواهد برات داشت، ولی نشونه بیشتر فکر کنم بیشتر یه مسیجه که داره بگه آقا ما پابلیک هم ایونت می‌خوایم هست کنیم. من اصلا نمیدونم الان آنزوم مثلا چیزم داره پولیه مثلا آنزوم من فکر نکنم پولی باشه.
آره دراپ این ایونت سریز. آره ببین ولی میدونم که مثلا هاپین پولی هم داره، پیدم داره. ببین ولی میتونم بهت بگم جا درست احساس میکنم، یعنی احساس میکنم که خیلی ایده سختیه، یعنی خیلی به این معنا که فقط تکنولوژی نیست، فرمت قضیه هم هست، نمیدونم چی جوری باید باشم هست، تون چی هست، رقابتش بالاست به خاطر اینکه این دنیا داره این سمتی میره الان. یعنی یه جورایی یوتیوب هم میتونه پیمنت بذاره و ایونت بذاره. آره سوال اتفاقی که برات میفته توی این بازارها، من همیشه به بچه‌ها میگم آقا وقتی که تو با رد اوشن طرف هستی توی بیزنسی، به جایی که بری روبروی رقابت وایسی باید کنار رقابت وایسی. اون کنار رقابت یعنی چی؟ یعنی بهشون کمک بکنی که بهتر بشن و تو هم بهتر میشی. مثلا چی؟ این مثلا نمیدونم سایت مثل توروب و نمیدونم ایمالز رو احتمالاً دیدی دیگه، به جایی که برن مثلا دیجیکالا بشن رفتن ریفر دادن یا بعدش دیگه افیلیت کردن. خب بیزنس مدلشون رفت به این سمت. منم میگم که بازار من جوریه که من باید فول اینتگریشن داشته باشم با تمام یه اکوسیستم برای خودم بسازم، بعد بیام بگم که حتما بعد در یه سمینار برگزار بشه، تو بیا یوزرات از این سمینار پیدا کنه. این نمیتونه برای من برگ برنده باشه. خب نه من از اون سمت میگم که من بعد اینتگریشن آقا تو بگو لگ داریم. آره من میگم که یوتیوب، من میگم تو اگه میخوای تو یوتیوب پخشش بکنی، استریمش کنی بکن، نمیدونم میخوای تو اینستاگرام استریمش بکنی بکن. دقیقاً یکی از فیچرهایی که ما دیدیم تو سایت جدیدمون اینه، یعنی شما میتونی وبینار رو مرداد هیدن نکرد، مگه مرداد هیدن کنسرتشو لایو نرفت بعدش هم تیکت فروخت؟ آره من صدات ندارم الان خوب شد. آره ایونت آنلاین هم میخوایم برگزار کنیم، نمیتونیم صحبت کنیم. آقا خب شاید مشکل است. آقا من باور نمیشه یه بار دارم تیکه نامحسوس میندازم به همه کس که مسئول این وضعیتن. ببین سوال یه نکته که وجود داره که من سال 96 یه دونه وبینار با یه پروفسور تو انگلیس داشتیم میذاشتیم، بعد وبینارش رو برگزارش میکرد، هی قطع و وصل میشد. بعد ما میگفتیم آقا به خدا مقصر ما نیستیم، آقا چرا قطع و وصل میشه دکتر فلانی؟ بعد میگه آقا به خدا، بعد قطع شد رفت. بعد ما بهش زنگ آقا چی شد دکتر جان فلان چیز انگلیسی بود. گفت شما اینترنت من مشکل داشت ببخشید. بعد کس ما بهش میگم اینترنت مدرس مشکل داره، و آقا برو با مسخره کردیم مگه اینترنت انگلیس هم میتونه مشکل پیدا کنه. بعد یه دفعه اومد خودش عذرخواهی کرد، گفت آقا ببخشید من اینترنت ندارم، همه کارکوبر شد. میگم که یعنی اتفاق میفته، ولی نه اینکه اینترنت ایران اون ردینس نداره برای اینکه همچنان رقابت کنه توی ایونت قبولش کنه. به خاطر همین ما دنبال جایگزین هستیم، ولی ما دنبال به جای که قرب بزنیم داریم سعی می‌کنیم درستش بکنیم. آره نه کاملا میفهمم چی داری میگی. ببین من که احساس میکنم الان دنیا داره به این سمت میره، احساس میکنم خیلی سریع میتونی رلوونت شین، میدونی خوب شروع کردین، یعنی یه جوری خیلی زود دیدین اتفاقی که شاید قبل از کرونا اینجوری دنیا رو میشد دید، ولی فکر نمی‌کردی اینقدر سریع همه چی بخواد تبدیل شه به آنلاین، میدونی. یعنی مثلا ولی باید یه سری کانسپت‌ها رو عوض کنه آدم، میدونی، مثلا یه سری تعریف‌ها باید عوض شه. مثلا میدونی مثلا من قبلا به این فکر می‌کردم که بعد برم کلاس ثبت نام کنم پیانو، میدونی الان همونه ها، ولی من این دیگه چون دارم با زوم با استادم در ارتباطم، پولش هم باید یه جوری با زوم بدم، میدونی. یا مثلا یه پلتفرمی هست سوپر هیرو فکر میکنم، حالا اسمشو درست نمیدونم، باید برم سرچ کنم نگاه کنم، یه همچین چیزایی که
تو میتونی با من میتینگ بوک کنی، ولی برای اینکه بتونی با من میتینگ بوک کنی باید پول بدی. مثلا باید $60 بدی با من میتینگ بوک کنی. یا حتی من الان با لینک کلندلی منم که با هم بوک کردیم من میتونم اونو پولی کنم. مثلا بگم آقا بابت 1 ساعت من، یعنی این ارتباطای پول گرفتن از مردم. مثلا به نظر من کلندلی و زوم با هم یه ای سمیناریه واسه خودش، میدونی، چون هم تیکتینگ تو داره انجام میده، هم بوکینگ تو داره انجام میده، هم بعد میری رو زوم ایونت داره انجام. برگ برنده میدونی چیه؟ برگ برنده روی همون چیزی که بهت گفتم، اون که یوزر بخواد که توی سمینار وبینارش برگزار بشه. ما کلی برگزار کننده داریم که میگن آقا فکر نکنم یوزر کیر بکنه کجا میخواد ببینتش. به نظرت من حالا اگه بخوام اونجوری حساب کنیم من ترجیح میدم رو زوم باشم، چون یه طولیه که هر روز دارم باشه استفاده میکنم دیگه. میدونی، یعنی مثلا 3 تا میتینگ صبحمو دارم، یه 2 تا میتینگ اونوری هم با زوم دارم. من میگم تو با زوم راحت‌تری زوم تو استفاده می‌کنی، کسی نگه زوم تو استفاده نکنی. ولی چیزی که وجود داره نکن. ما توی حالا من فکر نمی‌کنم زیاد در مورد سمینار می‌خوایم صحبت کنیم، ولی حالا خودم آماده می‌کردم. ولی خوبه. ولی چیزی که وجود داره اینه که کاربر ما اینو جدی دارم بهت میگم، این که برگزار کننده‌شو تحت فشار قرار میده که توی سمینار برگزار بشه. چرا؟ چون اینجا ما از حقوق شرکت کننده دفاع می‌کنیم. پرایوسی داره، نمیدونم ریفاندشو داره. اینجا ریفاندشو اگه مثلا تو زوم اصلا نمیتونی بری بحث ریفاندو داشته باشی، ریفاندشو داره، نمیدونم راضی نیست بره پولشو پس بگیره. اینا رو ما طرف شرکت کننده هستیم دیگه. یعنی ما این 2 تا سایدی که درست کردیم ما فقط به برگزار کننده نگاه نکنیم، به شرکت کننده نگاه کنیم. نیش خودشو کامل داره اصلا. ببین من میدونی من بیشتر آیدیایی که آیدیای باحالیه، دنیا هم اصلا دیگه آیدیا هم نیست، دنیا الان اون سمتی رفته. من بیشتر حرفم باید اینه که الان آدم خیلی اتفاقا باید خیلی محتاطانه نگاه بکنه، چون خیلی سریع دیستراپ میتونه بشه با یه طول دیگه، با یه روش خیلی کوچیک. یعنی انقدر این حساسه که یک کلندلی به اضافه زوم میتونه کل بیزنس و اینداستری تو رو دیستراپ بکنه. میدونی بعد آدم بتونه یه پوزیشنینگ خیلی خوبی تو این پیدا بکنه که آقا ما برای این تیپ ایونت ها این کار این فیچرها رو داریم. یعنی مثلا شاید ریفاند کردن پول واقعا شاید نکته مهمی باشه، ولی شاید تو خیلی جاها هم نباشه. مثلا تو این ور دنیا شاید واقعا هم نیست، تو با استرایپ با یه دکمه دوباره پول یارو برمیگردونی. میدونی، یعنی من دارم میگم ایده باحاله، همه چیش باحاله، خیلی هم احتمالاً پلیر این قضیه خواهند بود، فرمت‌های خیلی مختلفی هم خواهد بود. یعنی تو میتونی برای یوتیوب شارژ کنی، احتمالاً برای پادکست میتونی شارژ کنی، احتمالاً شاید هم مثلا مدلش به قول تو سابسکریپشنی بشه. میدونی، یعنی به قول تو الان چند تا حرکت رو با هم باید میکس اند مچ بکنی، سابسکریپشن مدل به اضافه تیکتینگ به اضافه این یه سرویس جدید. ولی انقدر حساسه که ممکنه هر کی ببین مثلا زوم با ویدیو پلتفرمش شروع کرد، رسیده به آن زوم، تو داری از آن زوم شروع میکنی میخوای برسی به اون. هر کی از یه دری وارد شده، هر کی با یه طرفی وارد شده. نه من نمیخوام به زوم برسم، چرا الکی مسیر ما رسید. نه به هر حال کاری داری میکنه که یعنی به حال یه اجرا از اون ایده است دیگه. آره ولی یه نکته که بهت بگم که ما خیلی جالب، ما سال 92 بودیم، 96 هم هستیم. یعنی چیزی که میگم یه چیز جدید، یعنی ما ندیدیم کرونا اومده وای بریم مثلا این بوده اینجوری نبوده. ما خب بودیم، بعد یه دفعه شلوغ شد، یه دفعه حمله شد بهمون. مثلا یه دفعه ما بودیم داشتیم زندگی می‌کردیم، با قول ما داشتیم چی میگن این بغل بستنیمون رو می‌خوردیم، یه دفعه دیدیم یه هزاران نفر ریختن رو ما. یادم نمیاد. بهترین مشکل دنیا رو داری. آره اسفند باور نمیشه. اسفند که کرونا شروع شد گفتیم حالا یه فرصت خوبه، بیا یه تبلیغ بکنیم، یکم آدما وبینار تو این موقعیت بیشتر بشناسن. ما شروع نکرده دیدیم ریختن ریزش، اصلا ما شروع نکردیم، یعنی وقت دیگه سرخوردن نداشتیم. تا الان که در خدمت شما هستم، من به جایی که به بیزینس فکر کنم دارم به سوراخ‌های بیزینس هم دارم کار. انقدر سر و سوراخ داره بیزینس من که نمیتونم جمعش کنم. از بیرون خوشگل به نظر میرسه، از داخل کلی فرآیند مشکل داره، فرآیندها مشکل پیدا کرده، پلتفرم مشکل پیدا، پلتفرم فنی مشکل آره. هزار تا. یعنی وقتی اسکیل کردی یه دفعه اصلا کلا انقدر زیاد شد مشکلات. یعنی من به جایی که صبح بیام فکر کنم که آقا الان مثلا این محصول خارجمون چیکار کنیم فلان، دارم فکر می‌کنم از خرابا چیکار کرد، اکبرآقا چیکار کرد، فلان فراینده چرا اشتباهه، چرا اون یکی قطع شده، دیروز چرا استوریجمون فلان شد، چرا فلان. یعنی انقدر دفعه رشد کرد داستان. منم خود تجربه مدیریتی جدی مثلا نمیدونم 45 نفر 50 نفر آدم نداشتم دیگه، یه دفعه شد منم باهاش رشد کردم دیگه.
و رسیدیم به این. یعنی من الان بزرگترین مشکلم میتونم بهت بگم نه رقابت، نه نمیدونم همین چیزایی که تو میگی. حالا من برام تو بازار بین‌المللی بله مثلا آنزوم هست، هاپین هست، هزار تا داستان. توی ایران هم الان رقابت مشکل من نیست. من توی ایران مشکلم فراینده داخلیمه، تیم فنیمه، تیمم هزار تا داستان این شکلیه. یعنی بیرونی مشکل ندارم، یعنی فعلا مشکل خاصی وجود نداره. خدا رو چیز بحث وایس اپ برند هم خوبه توی سوشال میدیا، ولی بحثی که وجود داره داخلیه متاسفانه. یعنی من دقیقاً واقعا درس میدادم، مثلا اسکیلبیلیتی رو درس میدادم، گفتم آقا مثلا وقتی که پروداکت مارکت فیت میشه چی میشه، بعد دفعه الان به عینه دارم تک تکش دارم میبینم و الان دارم احساس میکنم دقیقاً اسکیل کردن یعنی چی. دارم یاد میگیرم، آدم خیلی بهتری شدم نسبت به 6 ماه یا 1 سال قبل، حتی نسبت به 1 ماه قبلم، و کلی چیز یاد گرفتم و فکر میکنم که برای من ارزشمنده که تلاش کنم. به قول شما حالا توی بازاری که خیلی حساسه، اتفاقا دوست دارم. من همیشه من پوکر خیلی بازی میکنم و همیشه هم بلوف میزنم و همیشه هم یا اول میبرم یا ستینگو اگه یا اول میبازم یا آخر میبرم. یعنی اینجوریه داستانم و دوست دارم. باشه تو این سمینار این بلاف زدن همه دارن بلاف میزنن آخه خیلی تریکیه. ولی من این فرمت رو دوست داشتم که مثلا آدم بشینه یکم راجع به ایده صحبت کنه، ایده رو به چالش بکشه، یکم صحبت کنه چه جوری باشه باحاله، میدونی. یعنی من فرمتش رو دوست دارم. آره خوب بود. یعنی منم اتفاقا کلی ایده ازت گرفتم، چرا دروغ. یعنی داشتیم اتفاقا تو الان تو دیزاین اون محصول هستیم و خیلی آماده، یعنی می‌خواستیم دیگه شروع کنیم اجرا، ولی 2-3 تا تغییر به نظرم رسید که بعد برم تغییراتو بدم که جذاب‌تر بشه، ولی خیلی خوب بود. ولی من خیلی دوست دارم که یکم مثلا نمیدونم حالا تایمای وبینار چیز پادکست‌ها چجوریه، ولی یکم بریم به سمت یکم مفاهیم استارتاپی تو این اکوسیستم ما که متاسفانه همه چیز اسمش هست بجز اکوسیستم، که هیچی توش درست نیست. یعنی هیچ اتفاق درستی توش رقم نمیخوره. من باورت نمیشه اینجا قسم میخورم برات 70% آدم‌های این اکوسیستم ازش بپرس استارتاپ یعنی چی، تعریف درست استارتاپ بگه، اسکیل کردن یک استارتاپ بهش بگی یعنی چی، بعد بهش بگی که آقا یک استارتاپ محصول محور مثلا herohealth.com میتونه استارتاپ باشه نباشه. اینا رو اگه تونست جواب بده من اسمم عوض. یعنی من قسم میخورم که 70-80% تو این اکوسیستم بلد نیستم. بعد همینا میان نمیدونم حرف از استارتاپ میزنن، حرف از ایکس میزنن. من خودم تازه واردم، سال 95 اومدم. شما قدیمی به قول معروف این اکوسیستم هستید و به گردن این اکوسیستم حق دارید. من تو حمیدرضا احمدی دوستان این شکلی خیلی دوستشون دارم و احترام خاصی براشون، و اون موقعی که تو دعوتم کردی خیلی برام ارزشمند بود، چون خیلی احترام برای همتون قائل هستم. ولی این عقیده رو دارم که متاسفانه مشکل اساسی این اکوسیستم دانش ما نداریم و من خیلی دوست دارم آدمایی مثل تو بیان، مصاحبه‌ای که داری مثلا با مرداد پزشک بود فکر کنم، یه مصاحبه خیلی خوبی، پادکست خیلی خوبی داشتی در مورد بحث برن کردن، خیلی صحبت خوبی می‌کردن که آقا مثلا بعد بفروشی، بتونی برن بکنی زمانش، بتونی درآمد داشته باشی. مشکل اینا خیلی باحاله و خیلی دوست دارم ازت که من حالا خودم یه کانال دارم، اون موقعی که وقت کردم روش بیشتر تایم می‌ذاشتم، ولی الان خیلی دوست دارم تو هم بری به این سمت که بازی چی، یعنی هر سایت اینترنتی کسب و کار اینترنتی رو میگن استارتاپ یا درآمدی نمیدونن چیه. ببین حتما میتونیم راجعش با هم صحبت بکنیم. استریم با رونیو ببین حتما میتونیم باش راجعش صحبت بکنیم. به نظر من که تو ایران همین اتفاقایی که داره میفته خیلی تازه افتاده و خیلی هم مبارکه. یعنی طول میکشه تا همه این اتفاقات جا بیفته و نداشتیم این داستانا رو. بعد یه تایمی باید جدا با هم ست بکنیم راجع به این موضوع صحبت بکنیم. من و تو به خاطر اینکه یکم نیم ساعت 40 دقیقه دیرتر شروع کردیم، من الان یه اینترویو دارم که باید جامپ کنم برم توی اون، ولی حتما دوباره باید یه تایمی ست میکنم که راجع به این موضوع هم با هم صحبت بکنیم. ولی میگم چون یه مقداری دیر اینور شروع کردیم، من الان
آلردی 3 دقیقه هم از من از این میتینگ اینورم گذشت. بعد ما جامپ کنم برم اونور که اون طرفو نگار ندارم، ولی باید دوباره یه تایم ست میکنم که بشینیم و حتما راجع به این موضوع صحبت بکنیم که چیکار میشه کرد، چیکارا نمیشه کرد، چه اتفاقایی افتاد. اوکی، نه حالا من می‌خواستم بیشتر بگم که بچه‌ها اگه اینو دارن گوش میکنن بخاطر به عنوان یه نصیحت آخر اینه که لطفاً دانش یک قسمتی رو یاد بگیرید بعد ورود کنید. همه نه کارآفرینن نه کارمند، هم مملکت به کارآفرین نیاز داره. 4 تا چیزا پشتم مثلا خیلی وضعیت خوبی داره، من در روز 2 تا قرص استراب و استرس و اعصاب میخورم. اتفاق خاصی قرار نیست اینجا بیفته. یعنی میگم که همه ارزش اون پوزیشنی که دارن بدونن و همه نباید استارتاپ راه بندازن و نمیدونم استارتاپ بزنن. به قول یه نفری استارتاپ برگزار بکنن. استارتاپ برگزار. دمت گرم مانوئل. کامپیوتر منم دیگه میکنن آقای سوهرخان. چی صدات قطع شد؟ دوباره بگو. نه میگم که بعضی هم استارتاپ برگزار میکنن، یعنی هم استارتاپ میزنن هم برگزار. حالا میشینیم با هم قشنگ یه دورم سر این با هم کل میکنیم. مانوئل دمت گرم، خیلی حال کردم باهات صحبت کردم. خیلی خوشحال شدم. آره و همچنین منم مفید بوده باشه، بیشتر دعوا شد نفهمیدم کی شد خیلی. نه خیلی مفید بود، هم تو آیدیا گرفتی هم من آیدیا گرفتم. آدمش هم اگه پایه باشه تو چیز میزه که دنبالش رو میکشه بیرون. بسیار عالی، دمت گرم. مرسی. دمت گرم، باهات صحبت میکنم دوباره. خداحافظ. کرش داره میکنه چرا؟ زومه. خداحافظ.